دوست داری خودت بتونی ناخوناتو لاک ژل بزنی؟ پس این ویدیو رو تا آخر نگاه کن. سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که چطوری میتونید خودتون ناخوناتون رو ژل بزنید و اینم بگم که قطعاً چون من ناخونکار نیستم یه سری ایراداتی توی کارم وجود داره، ولی از هیچی بهتر. امیدوارم که بعد از دیدن این ویدیو شما هم بتونید این کار خودتون انجام بدید. یه سری وسایل برای این کار لازم داریم، بریم که ببینیم چیا لازم داریم و چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم. حتما کانال منو سابسکرایب کن و بیشتر با من همراه شو. از جمله چیزایی که ما نیاز داریم سوهانه. شما میتونید از همین سوهانای معمولی استفاده کنید که این یه خورده زبرتره، این سوهان نرمه، یا اینکه از سوهان برقی استفاده کنید. من قبلا لاک ژل زدم و این الان بلند شده. حالا میخوام ریمووش کنم و بعد دوباره ژل بزنم. اینم سریاییه که دارم. چون من خودم این کار رو شروع کردم و انجام میدم اسم خیلی از اینا رو نمیدونم، ولی خب اگه یه ست مانیکور داشته باشید بد نیست. برای ناخن ما نیاز داریم که اول از یه پرایمر استفاده کنیم. من این دوتا پرایمر رو دارم، این حالت اسیدیه و این غیر اسیدیه. من اول از این پرایمر استفاده می کردم که به این صورته، چون حالت اسیدی داشت و ناخنای من حساس بود برام یکم مشکل ایجاد کرد. به خاطر همین بعدش من این پرایمر رو گرفتم که غیر اسیدیه و پرایمر کارش اینه که باعث میشه که لاک و چیزای دیگه، این بیس و اینایی که میزنی به سطح ناخن بهتر بچسبه. پس پرایمر جز اون چیزایی که حتما نیازه. کلینزر نیاز داریم که سطح ناخنمون رو باهاش پاک کنیم. در مرحله اول باید بیس ژل بزنیم. پس شما به یه بیس ژل نیاز دارید. این مرحله اختیاریه، اینکه شما بخواید لامینیت بزنید روی سطح ناخونتون یا نه، این کاملا اختیاری. بعد از مرحله بیس ژل زدن ما نیاز داریم که یه لاک ژل رنگی روی سطح ناخونمون بزنیم. من میخوام امروز این رنگ زرشکی رو بزنم. و در آخر بعد از همه اینا ما به یه تاپ ژل نیاز داریم. میتونید یه بافر هم داشته باشید برای مرحله سوهان کشی. ما توی همه مراحل نیاز به یه لامپ یووی داریم. البته به غیر از پرایمر زدن و کلینزر زدن توی بقیه مراحل نیاز به یووی داریم. وقتی که بیس ژل رو زدیم حدوداً 1 دقیقه میذارین زیر یووی. لاک ژل هر لایه‌ای که میزنید حدوداً 2 دقیقه، 1.5 تا 2 دقیقه زیر یووی بذارید و تاپ ژل هم بین 2 تا 4 دقیقه متناسب با لامپتون. حالا متناسب با لامپتون منظورم چیه؟ ببین من این اولین لامپ یووی که گرفتم این بود. این یه لامپ خیلی خوب ضعیفیه. به تازگی من این لامپ رو گرفتم. قیمتاشون هم بخوام بگم، این لامپ حدوداً بین 150 تا 200 هزار تومنه. تو سایت ها به صورت آنلاین میتونید خریداری کنید و این کار بین 1 میلیون تا مثلا 1,200,000 قیمتشه که میتونید تهیه کنید. این تایمر هم داره، به خورده حرفه‌ای تره. وقتی که خودتون میخواید یه کاری رو انجام بدید باید از یه سری چیزای، ابزارهایی استفاده کنید که بتونه بهتون کمک کنه. مثلا این کلیپس کوچولوها وقتی که من میزنمش به این صورت روی انگشتم باعث میشه که این قسمت‌های گوشه های ناخونم رو بکشه پایین و لاک من تمیزتر در بیاد. پس اگه میخواید این اطراف لاکتون خوب در بیاد میتونید از اینا استفاده کنید. لیکوید پیل آف تیپ هم به این صورتی که روی پوست اطراف ناخون میزنید که ژل و اینجور چیزا روش نخوره و بعدش خیلی پوست پیازی طور بلند میشه. اما من مثلا با این خیلی راحت تر بودم تا با این خیلی بهتر جواب داد تا این. و یه چیز دیگه هم که هست ریموور ژله. من از این استفاده کردم به این صورتی که شما اول این سطح براق یا همون تاپ کت ناخونتون رو با سوهان پاک میکنید، بعد ریموور میزنید و این بقیه رو حالا
اگه برید سرچ کنید نحوه کارش رو می‌بینید، بقیه رو پاک میکنه. ولی مثلا من چند بار از این استفاده کردم اذیت شدم، چون که فکر میکنم که خیلی قویه، حالت اسیدی داره و به بافت خود ناخنم آسیب میزنه. بریم که کارو شروع کنیم. خب در مرحله اول من باید لاک ژلم رو ریموو کنم دیگه. با این سری لاک ژلم رو ریموو میکنم، دور کم زیاد. اگه شما سوهان برقی نداشتید، با همین سوهانای زبر میتونید روی سطح ناخنتون رو پاک کنید. یه خورده بیشتر طول میکشه این کار با سوهان دستی، اما کار نشد نداره. سوهان دستی بعدیش اینه که خب مثلا به اطراف ناخن منم برخورد میکنه و خب یه سری خراشایی ایجاد میکنه. توی این مرحله من ناخنم رو ریموو کردم. با سنباده زبرش میام یه سری خراش روی سطح ناخنم ایجاد میکنم. این خراش رو شما با سوهان زبر میتونید ایجاد کنید، فقط برای اینه که مواد خیلی بهتر روی سطح ناخنمون بچسبه. بعد از اینکه کار سوهان کشیمون تموم شد، با یه بافر روی سطح ناخنمون میکشیم. تو این مرحله میام از کلینزر استفاده میکنم. شما میتونید از الکل هم استفاده کنید. کلینزر رو روی سطح ناخنم با پد میکشم به این شکل. توی مرحله اول از یه پرایمر استفاده میکنم. پرایمر نیاز به یووی نداره، فقط کافیه که خشک بشه. همین. صبر میکنم تا ناخنم خشک بشه، میام بیس جل رو میزنم. خب اضافه هاشو میگیرم، نمیخوام شوره کنه. یه لایه نازک بیس جل روی سطح ناخنم میزنم. و بعد 1 دقیقه میذارم زیر یووی. خب بعد از اینکه بیسمو زدم، میرسیم به اون مرحله که انتخابیه. اگه خواستید از لامینیت استفاده کنید، حتما یه لایه لامینیت بزنید. اگه نه، لاکتون رو بزنید. خب من چون میخوام لامینیت بزنم، یه لایه هم لامینیت میزنم. تو این مرحله من از اینا استفاده میکنم که دیگه از اینجا به بعد ترتمیز باشه حسابی ناخنام. لامینیت هم مثل بیس یه لایه نازک روی ناخن میزنید و اگه احساس کردید که میخواید ناخنتون ضخامت بیشتری داشته باشه، 2 لایه بزنید. 2 لایه منظورم این نیست که همین الان روی ناخنتون دوبار بکشید، یعنی یه بار یه لایه بزنید، زیر یووی بذارید و بعد دوباره یه لایه دیگه بزنید. خب یه 60 ثانیه دوباره میذارم زیر یووی. یه نکته ای رو اینجا بهتون بگم، لامپ یووی برای پوست، کلا یووی، اشعه یووی برای پوست مضره. حتما یه کرم ضد آفتاب به دستتون بزنید، ضرر نمیکنه. تو این مرحله قشنگ لاکتون رو هم بزنید و شروع کنید به لاک زدن. این غلظت لاک ژلتون رو قشنگ بگیرید و بعد بزنید. نمیدونم الان من که دارم میزنم کلمم تو کات هست یا چون این کار نیازمنده اینه که یه خورده دقت دادم به خرج بده. لاک ژلمو زدم، میذارمش زیر یووی. حتما به اطلاعاتی که پشت
محصولی که ازش استفاده میکنید نوشته دقت کنید، یا اینکه اگه مثلا نمیتونید اینو یه اسکرین بگیرید بدید به چت جی پی تی، بهتون میگه که مثلا این لاکی که شما تهیه کردید مثلا چقدر نیازه که زیر یووی بمونه. من این لاک رو هر سری که میزنم 2 دقیقه زیر یووی میذارم که باشه. با این لامپ هم همینطوره. من 1 سال تمام از این لامپ استفاده کردم. خیلی کارآمد و خوبه. به این صورت باز میشه، بعد شما دستتون رو میتونید بذارید زیرش. فقط یه مشکلی که این داره این کوچیکه. من اول 4 تا انگشتمو میزدم، بعد 2 تا شستامو با هم دیگه میزنم. یه خود زمان بره دیگه، ولی خب نسبت به قیمتش خیلی خوبه دیگه. مثلا این بین 150 تا 200 تومنه، اون 1 تومنه. خب خیلی فرق هست دیگه. 8 7 6 5 4 3 2 1 و تمام. من یه لایه دیگه لاک ژل میزنم میذارم زیر لامپ یووی تا لاکم یه دست تر بشه. یه سری رنگای تیره مثلا من همین زرشکی که الان زدم یا این رنگ مشکی خیلی وقتا با 2 لایه زدن اوکی میشه، ولی یه سری رنگا مثل رنگای تابستونی حالا مخصوصا مثل این که یا مثلا این همین سرخابیه که روی دست منه یا مثلا این یکی یاسیه، اینو بعضی وقتا که نیاز داره که 3 لایه بزنید دیگه این دست خودتون میاد که چند لایه لاک بزنید. خب من تو این مرحله که مرحله آخره میام تاپ میزنم. تاپ دیگه آخرین مرحله کار ماست. یه موی نلی به این تاپه گیر کرده. من روی تمام ناخنم تاپ ژل زدم. حدوداً 4 دقیقه میذارم توی دستگاه یووی. خب کار من تموم شد. در آخر یه مقدار کلینزر میزنم روی پد و میکشم روی ناخنم فینش و تمام. رفت تا 2 هفته دیگه که این شکلی بشه و دوباره ترمیم کنم و امیدوارم که دوست داشته باشید. حتما کانال منو سابسکرایب کنید. منم این دستمم ناخناش رو ریموف کنم و لاکش رو بزنم. یه چیزی که هست اینه که هر چقدر لاک بزنید این شاینه ایجاد نمیشه. من عاشق این شاینه. اگه شاین دوست ندارید و مات دوست دارید میتونید از تاپ کتای مات هم استفاده کنید. تاپ کتای مات توی بازار هست. اینم از 2 تا دستام که لاک اینم ریموف کردم و زدم. برو. تا ویدیوی بعدی خدا حافظ.